فاطمه رو زمینه، روز خوندن از در و دیوار سخته، باور کنید باور مسمار سخته، کی میدونه میون شعله ها چی شد، چی بگم این کار سخته، با ضربه اول در افتاد، ضربه بعدی ما در افتاد، با این دو ضربه هی در افتاد. فاطمه رو زمینه، جاری خون سینه، علی داره میبینه، چی کار کردی مدینه. فاطمه رو زمین، خون سینه، علی داره میبینه، چی کار کردی مدینه، چی کار کردی مدینه، چی کار کردی. دیوار شعله حریف باغه، شاخه یاس شکسته شده از ساقه، کی میدونه قصه مسمار چی بود، وقتی که این میخ داغه، میسوزه هیزم دست دسته، مادر ما پهلو شکسته، مونده علی با دست بسته. فاطمه تو آتیشه، چی شده پا نمیشه، شکسته بار شیشه، چی کار کردی مدینه. فاطمه رو زمینه، جاری خون سینه، علی داره میبینه. اینجا مرکز مقاومت است.